سلام بچه ها، خوبین؟ اگه اخبار مهاجرتی آمریکا رو دنبال میکنین حتما شنیدین که دوباره یه ترافل بن جدید ترامپ صادر کرده تو دوره دومش. اسم این ترافل بن یا دستور پروکلمیشن 1949 و از تاریخ 9 جون 2025 یا 19 خرداد 1404 اجرایی شده. متاسفانه ایران هم جزو کشورهایی که تو این لیست ممنوعیت کامل قرار گرفتن. تو این ویدیو میخوام یه ذره راجع به این ترافل بن حرف بزنم، این که دقیقاً چی شده، این قانون شامل حال چه کساییه، چه کسانی ممکنه مستثنا باشن ازش و مهمتر از همه اگه توی مسیر مهاجرتی هستین باید چی کار کنیم. خب اوکی، حالا این قانون چی میگه؟ این قانون ورود افراد از 12 کشور رو به خاک آمریکا محدود میکنه. این کشورها شامل ایران، سوریه، عراق، لیبی، سومالی، افغانستان، ونزوئلا، کره شمالی و چند تا کشور دیگه هن. اما نکته مهم اینه که نوع ممنوعیت برای کشورها فرق داره. مثلا بعضی کشورها ممنوعیت کامل دارن مثل ایران و بعضی کشورهای دیگه ممنوعیت نسبی یا هدفمند دارن. مثلا در مورد مقامات دولتیشون محدود میشه مثل ونزوئلا. حالا تو مورد ایران دولت آمریکا اعلام کرده که به دلیل نگرانی‌های امنیتی، عدم همکاری کافی در احراز هویت و احتمال ریسک امنیتی، ورود اکثر شهروندان ایرانی به آمریکا تا اطلاع ثانوی ممنوعه. حالا چه کسانی شامل این ترافل بن میشن؟ این قانون شامل همه نیست، ولی اگه این شرایطی که میگم و دارین احتمالاً تحت تاثیر قرار میگیرین. اگه تابعیت ایرانی دارین و هنوز پاسپورت کشور ثانویه‌ای رو نگرفتین، یعنی فقط پاسپورت ایرانی رو دارین، اگه تازه میخواین برای ویزا اقدام کنین، مهاجرتی یا غیر مهاجرتی، اگه نوع ویزاتون شامل مواردی مثل ویزای F1 که تحصیلیه، B1, B2, J1 که توریستیه، H1B که کاریه و DV لاتاری که همون ویزای لاتاریه میشه. اگه هنوز ویزا نگرفتین یا منتظر جوابین، ممکنه یا رد شه یا با تأخیر و تعلیق پرونده مواجه بشین. حالا چه کسانی شامل حال این قانون نمیشن؟ اگه گرین کارت یا شهروندی آمریکا رو دارین، خیالتون راحت باشه، این قانون به هیچ وجه شامل حال شما نمیشه. اگه ویزاتون قبل از تاریخ 8 جون 2025 گرفته شده، هنوز اعتبار داره و میتونین وارد خاک آمریکا بشین. البته در مرز ممکنه یه سری سوالای بیشتری ازتون بکنن. اگر تابعیت دوگانه دارین، مثلا ایرانی کانادایی یا ایرانی آلمانی و با پاسپورت غیر ایرانی میخواین سفر کنین، معمولا مشمول ترافل بن قرار نمیگیرین، ولی کلا باید حواستون باشه که به کشور محل تولدتون توجه میکنن. کسانی هم که میتونن معافیت فردی یا اون ویور رو بگیرن که شامل همسر یا فرزندان زیر 21 سالشون تو آمریکاست، چه حال شهروند باشن چه مقیم، مشکل پزشکی فوری دارن، کسایی که میتونن نشون بدن که عدم ورودشون باعث آسیب انسانی میشه یا ورودشون به نفع آمریکاست، که البته گرفتن این ویورها واقعا آسون نیست، ممکنه چندین ماه طول بکشه، حتما هم به کار کردن با وکیل احتیاج داره. گروه بعدی هم کسانی هستند که تو مسیر پناهندگی یا کیس بشردوستانن. این افراد واسه ممکنه روند چیزشون متفاوت باشه. حالا این قانون چقدر جدیه؟ موقت یا دائمیه؟ این سوالیه که خیلی ها میپرسن و حالا این قانون که اومده آیا همه چی تمامه؟ آیا دیگه من نمیتونم با آمریکا سفر کنم؟ چجوری؟ الزاماً اینجوری نیست. اینجور قانونا تو آمریکا اصولاً سیاسی و موقتی هن. در دولت‌های قبلی هم مشابه شد دیدیم، مثلا ترافل بن تو دوره اول ترامپ، ولی همونطور که تو اون دوره قبلی هم دیدیم در دولت‌های بعدی یا لغو شدن به طور کامل یا یه سری تغییراتی پیدا کردن. بنابراین نباید والا این چیزها رو که میبینین، تصمیم‌ها رو که میبینین، نباید پایان همه چیز بدونینش. باید یه ذره منعطف باشین، بتونین برنامه‌هاتون رو تنظیم کنین. اگه لانگ ترم میخواین نگاه کنین توی مثلا چه میدونم، یا میتونین یه سفر ثانویه کنین اگه دنبال مدرک گرفتن و چیزی بودین،
که مثلا این دوره این رئیس جمهور تموم بشه و یه فرصت بعدی پیدا کنین در صورتی که این قانون تغییر کنه. حالا اگه دانشجویین یا متقاضی کار باید چی کار کنین؟ کلا اگه برای ویزای F1 یا J1 اقدام کردین و هنوز ویزا رو نگرفتین، احتمال داره که یا حالا فعلا خبری نشنوین یا اینکه ریجکشن ببینین. حالا اگه در حین بررسیه، یعنی اگه قبل این تاریخ درخواست داده باشین و هنوز نگرفته باشین نتیجهشو، ممکنه مجبور شین مثلا برای ویور اقدام کنین یا اینکه مسیرتون رو به یک کشور دیگه ای ببرین. اگرم کلا برای ویزای کاری اینا میخواین اقدام کنین، حتما با وکیل اقدام کنین. مثلا این نشنال اینترست ها، نشنال ویور ها که میخواین بگیرین، اونا واقعا بدون کمک وکیل من فکر کنم خیلی سخت باشه. و در آخرم اگه بخوام بگم که من میدونم کلا این خبرها هم شنیدنش سخته، هم خیلی تأثیر میذاره روی کسایی که در حین برنامه‌ریزی بودن و یعنی کل زندگیشون و برنامه‌هاشون الان به خاطر این هم ریخته. اولا باید بدونین که تنها نیستین، این واقعا قانون شامل خیلی ها شده، ولی بدونین که این قانونا اصولا دائمی نیستن، موقتن و ممکنه عوض شن و بازم ممکنه یه سری راههای دیگه باشه، حالا سخت‌تر از حالت عادیه که مثلا میرفتین برای ویزای دانشجویی اقدام میکردین، ولی کلا اگه هدفتون اومدن باشه راههایی هست که مثلا بتونین از طریقش اقدام کنین. حالا اگه واقعا شما هم توی این مسیر بودین، اپلای کردین، بعد مثلا تحت تاثیر قرار گرفتین، بیاین این زیر بنویسین، نظرتون رو بهم بگین. آیا روی این تصمیم‌های مهاجرتیتون اثر گذاشته؟ آیا باعث شده اصلا تصمیم بگیرین دیگه هیچ وقت آمریکا نیاین؟ یا آیا تجربه‌ای دارین که بتونین بگین برای کسایی که توی این مسیرن؟ بیاین بنویسین، با هم بخونیم و ببینیم که چه نظرهایی هست. حالا این ویدیو اگه براتون مفید بود لطفاً لایک کنین، برای بقیه هم بفرستین. اگه ویدیوهای بیشتری هم در زمینه مهاجرت و زندگی تو آمریکا و اینا میخواینم که سابسکرایب کنین و ویدیوهای بعدی ما دست ندین. مرسی که ویدیوامون رو میبینین و تا ویدیو بعدی میبینمتون. خدا.